خب سلام دوستان، حالتون چطوره؟ من الوین اسدی هستم و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال یوتیوب من و اومدیم آموزش ساخت بیچن رنگین کمانی ماینکرافت، یعنی یه دونه نور پردازی میشه از پایین به تا ته ماینکرافت. بله خب شما اول یا به الماس نیاز دارین یا به طلا. بله خب من الماس رو ترجیح میدم چون که الماس خوشگل‌تره. بله اول شما به وسطش سب کنین اینجوری بشه. بله اینجوری یه دونه زمین درست میکنین و وسطش رو یه دونه از این بیکنا میذارین و میبینین که اینجوری یه دونه نور پردازی که حالا چطوری رنگیش کنیم. سب کن من اینجاشو بپوشونم اول. بله خب و شما که اینجوری میشینین، شما حالا من که 4 تا رنگ دارم استفاده میکنم، شما میتونه هر رنگی استفاده کنید. حالا آبی، زرد، سبز، قرمز استفاده کردم. بله خب حالا من اول مثلا اینجا آبی رو میذارم. باید شما اول بشینید بعد بذار که میبینید همش آبی شد. بعد مثلا روش زرد اینجوری میذارم. سب کنین اول من اینو بکنم. سب کنین شما اول من اینو بکنم. اول این زوریا رو بذارم، مثلا آبی، زرد، بله سبز و قرمز اینجوری میذارم. بعد پایینش یه دونه بیچه میذارم و میبینین چه اینجوری شد. بله حالا شما اینم زردشه اینجوری شد دیگه. حالا میبینین که چطوری خوشگل شد. بله تو شب خوشگلش زیاد میشه. خب حالا من از این ببین سکوی من برم داخلش. الان من یه دونه آبی تکرارش میکنم. آبی، بله نه اول باید بچین بعد اینجا رو بذارین پایینش بیچنو بذارین چون که اصلا نمیشه، باید بشینین. خب دوستان تا ویدیو بعدی خدا حافظ. اینم از بیچن رنگین کمانی ماینکرافت ما و تا ویدیو بعدی خدا حافظ.